سلام و احترامات دوستا، چطور میتونیم تست کرونا یا کوید 19 را به نام BinaxNow را انجام دهیم؟ قبل از شروع دستهای خود را بشویید و مطمئن شوید که دستهایتان خشک شده. بکس پلاستیکی را باز نمایید و در هر بکس دو تست وجود دارد. کارت تست را از بسته یا از پلاستیک خارج کنید و مطمئن شوید که در آن خط ابی در خالیگاه یا در پنجره وجود داشته باشد. اگر خط ابی وجود ندارد، این کارت را برای تست کرونا استفاده نکنید. کارت را بر روی میز به شکل هموار باز کنید. دراپی یا بوتلی که در آن قطره چکان وجود دارد بردارید. قطره چکان مایع را مستقیما روی قسمت سوراخ بالایی که در کارت وجود دارد 6 قطره آن را در قسمت سوراخ بالا بریزانید. اجازه ندهید که کارت همراه قطره چکان تماس بگیرد. بعد از او یک چوبک که در قسمت بالایش مالوچ پنبه وجود دارد از پلاستیک بیرون کنید. آن چوب را در یک طرف بینی داخل کنید و به 5 دور برای 15 ثانیه دمی بینی برشان حرکت بده همراه دیوارای بینی. با استفاده از همان swab یعنی از همان چوب از سوراخ بینی خود بیرون کنید و در سوراخ بینی دوم برای مدت 15 ثانیه به جدار بینی تماس و شور بدین. وقتی که کارتان تمام شد، امی چوبک یعنی سواب از بینی پایین کنید و روی کارت تستی که در میز قرار دارد در سوراخ پایینش داخل و فشار بدین که در سوراخ اول یعنی بالا که در آن 6 قطره آب یا قطره چکان وجود دارد برسانین و آن را 3 بار شور دهین که همراه آن مایع مخلوط شود. بعد از او در قسمت خط راست کارت یک پلاستیک باریک نازک وجود دارد، او را اوسو کنید و کارت طرف چپ همراه راست یک جای کنید و محکم فشار بدهید که به هم بچسبد. کارت را یا کارتی که در میز به خاطر تست قرار دارد برای 15 الی 30 دقیقه بگذارید و کوشش کنید که زیاد طولانی تر نتیجه را نخوانید و یا هم خیلی به سرعت. در مدت جریان 15 الی 30 دقیقه دوباره نتیجه را چک کنید. اگر کوید 19 یعنی کرونا 19 در خط یا در خالیگاه یک خط نشان داد به شکل قرمز و یا بنفش، به این معنی که کرونا دیده نشده.
و هر نوع خطی که کوچک و زیر خطی آبی یا بنفش دیده شد، به این معنی که کووید 19 شناسایی و نتیجهش مثبت هست. تمام وسایل که به خاطر تست کرونا انجام دادین را در زباله‌دانی یا کثافت‌دانی بیاندازید. اگر آزمایش شما مثبت بود، لطفاً به AALV به شماره 310698 و یا هم به 211 اگر خارج از شهر شتیگن هستین میتونین که با دکتر مورد نظرتان هم صحبت شوین و راهنمایی از پیشان بگیرین. تشکر.